لحظه جان کندن با یادت است؟ هنگامی که زبانت گنگ می شود، دست و پات به حرکت و چشمانت باز می ماند، خویش و اقارب و چاردوبرت چیغ و فریاد می زند. آیا آن لحظه سختی قبض روح را فراموش کردی؟ ای انسان غافل، چند سال عمرت را ضایع نمودی؟ چقدر عمرت را در گناه و معصیت سپری کردی؟ چند بار پشت دروازه های بسته مرتکب گناه شدی؟ چند نماز را ترک نمودی و قضا کردی؟ چند بار چشمت را به حرام دوختی و حدود الله را پایمال نمودی؟ آیا لحظه جان کندن با یادت است؟ هنگامی که زبانت گنگ می شود، دست و پات به حرکت و چشمانت باز می ماند، خویش و اقارب و چاردوبرت چیغ و فریاد می زند. آیا آن لحظه سختی قبض روح را فراموش کردی؟ سختی جان کندن را فراموش کردی؟ برای تصور سختی آن اینقدر کافی است که بدانی که بر سر افضل المخلوقات رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گذشت. در اثنای جان کندن ظرفی نزدشان گذاشته شده بود، از آن آب گرفته به چهره مبارکشان میکشید و میفرمود لا اله الا الله ان للموت لسکرات. لا اله الا الله، مرگ سختی هایی دارد. من و تو در آن وقت چی خواهیم گفت؟ چی خواهیم کرد؟ آیا فکر کردیم؟ یا فراموش کردیم که ما همه فانی شده نیستیم؟ آیا مرگ را فراموش کردی؟ تو را میگم ای شنونده، تو را در آن وقت که کی به دردت میخوره؟ کی؟ و جاءت سکرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحید. الله میفرماید براستی سکرات و سختی های مرگ فرا رسید، این همان چیزی است که از آن روی گردان بودی. برادران و خواهران، دوستانی که تا دیروز با ما بودند حالا کجا شدند؟ چقدر دوستان نزدیکمان را به خاک سپردیم، چقدر اقاربمان را به لحد گذاشتیم و به خانه هایمان برگشتیم. آیا مرگ لحاظ ضعیفی کدام مریضی را کرد؟ آیا مرگ پدری را به خاطر اطفال کوچکش رها میکند؟ پس لحاظ من و تو را هم نخواهد کرد. یا الله، چی وقت عقل و هوشمان به جا میآید؟ این قبرها به زبان حال به غفلت ما میگیرید و میگوید که بخواهی نخواهی اینجا و در کنار ساکنان این قبرها قرار خواهی گرفت. هیچ قوت و قدرتی، هیچ مال و سرمایه تو را نجات داده نمیتواند. از عقل کار بگی، آمادگی آن روز را داشته باش. در آن قبر خانه تنهایی چی چیزی تو را همراهی میکند جز اعمال صالح؟ چند شب در آنجا خواهیم بود؟ یک شب؟ نه، سالها، بلکه شاید هزارها سال. یا الله، وای بر ما چی گناه خواهیم کرد. دوستان، هر یک از رفتگان آرزوی بازگشت را میکند تا توبه کند، اعمال صالحه انجام دهد، ولی دیگر فرصت ندارد. تو که فرصت داری ارزش نده، توبه کن، اعمال صالحه انجام ده. به الله قسم در آن روز پشیمان میشیم ولی سودی ندارد. با پشیمان شدگان الله جل شانه میگوید اولم نعمرکم ما یتذکر فیه من تذکر و جاءکم النذیر فذوقوا فما للظالمین من نصیر. آیا آنقدر شما را عمر ندادیم که پند گیرندگان در آن پند گیرند و هشدار دهنده نیز برایتان آمد، پس طعم عذاب را بچشید که برای ستمکاران هیچ یاوری نیست. یک سوال میکنم، آیا آماده مرگ هستی؟ آیا آماده مرگ هستم؟ اگر امروز مرگ به سراغ من و تو برسد آمادگی داریم؟ پس بیا توبه کنیم. بله توبه کنیم. از توبه کرده چیزی خوب تر نیست.